باری میگوید آمد نزد دن کریزه‌ای که یک زن بالای یک جایگاه 2 نفره پرتافته است، لکن خودش تنها خواب است و بالای بسترش چی میگوید کاش که شوهرم در پهلو میشد و با او در این جایگاه خوابم بازی میکردم، کاش که شوهرم در پهلو میشد و از بوی او و از خود او مرد من استفاده میبردم. چیکار کنم که امروز جایگاه من خالی هست؟ چیکار کنم که امروز شوهر من در جهاد است، درک و پیوی نیست؟ به خدا قسم، این زن گفته ایستاده است، به خدا قسم از خدا میترسم و الا در این بستر خود آتش میزدم. مقصد از خدا میترسم و الا مردهای بی انصاف پر است، می آوردم امشب با او شب گذرانی میکردم. لیکن به خاطر خدا، به خاطر حکم خدا این جایگاه خواب تا آمدن شوهر خودم